تو این سوال میگه که یک پرتابه مربوط به آتشبازی از نقطه آ پرتاب میشه رو به بالا و در نقطه اوج خودش در این نقطه منفجر میشه و ناظری رو در نظر بگیرید که از نقطه او داره به این پرتابه نگاه میکنه. در قسمت اول صورت سوال میگه که اگر نقطه اوج برابر 275 فوت باشه، جایی که پرتابه ماکسیموم ارتفاع خودش رو پیدا میکنه و مشاهده‌گر هم در نقطه او قرار داشته باشه، میگه مقدار آردات و تتادات رو برای این پرتابه از ناظر او حساب کنید. یعنی در هر لحظه مقدار آر و مقدار تتا داره تغییر میکنه، مقدار آردات و تتادات رو حساب بکنید. ضمناً این مقدار رو میخواد در نقطه وای مساوی 175 فوتی پیدا کنید. یعنی نقطه پی 175 فوت ارتفاع داره. توی این لحظه‌ای که پرتابه در نقطه پی قرار داره میخواد این اطلاعات رو به دست بیارید. در قسمت بعد با استفاده از این اطلاعات میگه که حالا مقادیر آر دبل دات و تتا دبل دات رو برای این پرتابه که در ارتفاع 175 فوتی هست پیدا بکنید. پس ابتدا آر دات و تتا دات رو میخواد پیدا بکنیم و بعدش آر دبل دات یعنی شتاب و تتا دبل دات رو میخواد پیدا بکنیم. خب اول بریم سراغ آر دات و تتا دات. مسئله رو مجدد بازنویسیش بکنیم. ما سطح افقی رو در نظر میگیریم که اینجا به این شکل هست و پرتابه از نقطه او داره پرتاب میشه در نقطه پی به این شکل و این هم ارتفاعی که اینجا داریم مقدار رو داریم 175. پس 175 این ارتفاع هست، 175 این ارتفاع هست، 175 و این زاویه اینجا تتا. این طول رو داریم 350 فوت. 350 فوت توی صورت سوال داره. خب پرتابه توی نقطه پی داره به سمت بالا حرکت میکنه. پس پرتابه که اینجا هست یک سرعتی خواهد داشت به سمت بالا. مقدار v هست سرعت این پرتابه. اگر توی سیستم مختصات قطبی بخوایم در نظر بگیریم که این جهت r خواهد بود و این جهت هم عمود بر اون جهت تتا در نظر بگیریم، این سرعت v تجزیه میشه به دو تا مؤلفه. یکی مؤلفه v r و یکی مؤلفه v تتا. مقدار این تتا رو هم اگر بتونیم پیدا بکنیم با این مقدار تتا با هم برابر هست. اینجا هم این مقدار رو داریم تتا. چرا؟ به واسطه اینکه این دو تا زاویه با هم برابر هستند. پس این زاویه اینجا میشه متمم این زوایایی که اینجا هستن یا برابر همون تتا خواهد بود. خب پس مقدار تتا این زاویه بین v و v تتا هست. از طرف دیگه شتابی که این پرتابه داره رو هم من با رنگ زرد رنگ بکشم. شتاب رو به پایینه. مقدارش هم g هست. پس شتاب هم تجزیه میشه به دو تا مؤلفه. یکی آ تتا و یکی از این سمت آ آر که خلاف محورهای مختصات آر و تتا خواهد. خب حالا با این تفاصیل بریم مقدار آر دات و تتا دات رو برای قسمت اول مسئله محاسبه کنیم. ابتدا میدونیم که این پرتابه در نقطه ماکسیموم اوج خودش سرعتش 0 میشه. پس میتونیم از این رابطه حساب کنیم که v2 منهای v02 برابر با منهای 2gy. خب از این رابطه چی رو میخوایم به دست بیاریم؟ میخوایم سرعت اولیه پرتابه رو به دست بیاریم. چرا؟ به خاطر اینکه سرعت انتهایی پرتابه رو در این نقطه اوج میدونیم که 0 هست. پس این مقدار 0 هست. پس میشه v0 به توان 2 برابر با منهای 2 ضرب در g برابر هست با 32 ممیز 17 صدم
ضرب در وای ارتفاع چقدر هست نقطه اوج 275 فوت ضرب در 275 فوت. پس مقدار V0 یا سرعت اولیه پرتابه که از نقطه آ به دست میاد رو میتونیم پیدا بکنیم. مقدار V0 میشه 133 فوت بر ثانیه. فوت بر ثانیه این مقدار V0. حالا اگر مقدار V0 رو داشته باشیم میتونیم مقدار V رو توی نقطه P به دست بیاریم. یعنی این مقدار V که اینجا هست رو میشه به دستش آورد. چجوری به دستش بیاریم؟ از همین رابطه مجدد استفاده میکنم. مینویسم V P به توان 2 منهای V0 به توان 2 برابر با منهای 2G Y. V P به توان 2 یعنی سرعت در نقطه P برابر با V0 رو که داریم 133 منهای V0 که هست 133 برابر با منهای 2 G رو داریم 32 ممیز 17 صدم ضرب در Y. ارتفاع چقدر هست تو نقطه P؟ ارتفاع 175 فوت هست ضرب در 175. پس سرعت در نقطه P رو میتونیم از این رابطه به دست بیاریم. سرعت هست 80 ممیز 18 صدم فوت بر ثانیه. فوت بر ثانیه. پس سرعت در نقطه P به دست اومد. پس این مقدار V مشخص شد. مقدار V رو الان داریم برابر با 80 ممیز 18. مقدار شتاب یا G رو هم اینجا داریم برابر با 32 ممیز 17 صدم. شتاب جاذبه است. پس من V رو دارم G رو هم دارم و میتونم تجزیه بکنم. میتونم VAR و V تتا رو به راحتی به دست بیارم. خب اگر که VAR و V تتا رو به دستش بیاریم میتونیم به این شکل بنویسیم. قبل از اینکه VAR و V تتا رو به دست بیارم دو تا آیتم دیگه رو هم به دست بیاریم. یکی مقدار R رو به دست بیاریم. مقدار R یعنی فاصله نقطه O تا نقطه P. مقدار R رو اگر بخوایم به دست بیاریم میشه این ضلع به مثلث یعنی 175 به توان 2 به اضافه این ضلع مثلث 350 به توان 2. پس مقدار R رو اگر من بخوام به دست بیارم میشه رادیکال 175 به توان 2 به اضافه با 350 به توان 2 که مقدار R می شود 391 ممیز 3 فوت. مقدار تتا رو هم میتونیم به دست بیاریم. میدونیم که تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل که هست 175 به مجاور که هست 350 یا به اصطلاح نیم. خب مقدار تتا از روی تانژانت معکوس به دست بیاد. مقدار تتا هم میشه 26 ممیز 6 درجه. 26 ممیز 6 درجه. خب بریم سراغ محاسبه این مقادیر مربوط به VAR و V تتا. میدونیم که مقدار VAR برابر هست با یعنی سرعت در جهت R برابر هست با R دات. سرعت در جهت R برابر هست با R دات. خب مقدار R دات میشه سرعت در جهت R میشه سرعت سینوس تتا V سینوس تتا میشه VAR و V کوسینوس تتا میشه V تتا. پس میشه V P ضرب در سینوس تتا. خب V P رو که داریم مقدارش رو 80 ممیز 18 ضرب در سینوس تتا. تتا رو هم داریم 26 ممیز 6 دهم. پس میتونیم مقدار R دات رو به راحتی از این رابطه به دست بیاریم. مقدار R دات میشه 35 ممیز 9 فوت بر ثانیه. این مقدار VAR. برای V تتا مقدارش میشه R تتا دات. V تتا تو مختصات قطبی میشه R تتا دات. پس V تتا رو میتونم از این رابطه پیدا بکنم که 80 ممیز 18 ضرب در کوسینوس تتا هست. 80 ممیز 18 ضرب در کوسینوس تتا. پس من این زیر می نویسم V تتا برابر با V P کوسینوس تتا که هست 80 ممیز 18 ضرب در کوسینوس 26 و 6 درجه ای. این V تتا برابر هست با R تتا دات. پس برابر با R یا شعاع رو داریم 391 ممیز 3 دهم. پس میتونم بنویسم 391
91 ممیز 3 دهم ضرب در تتا دات. خب میتونم از این رابطه مقدار تتا دات رو به دست بیارم. مقدار تتا دات هم میشه 80 ممیز 18 ضرب در کوسینوس 26 و 6 دهم. این مقدار رو اگر حساب کنیم میشه 71 و 7 دهم تقسیم بر 391 ممیز 3 دهم. مقدار تتا دات رو اگر حساب بکنیم میشه ممیز 18 34 صدم رادیان بر ثانیه. این مقدار تتا دات. پس قسمت اول مسئله که آر دات و تتا دات رو میخواست به دست اومد. حالا بریم سراغ قسمت دوم مسئله. قسمت دوم مسئله راجع به آر دبل دات و تتا دبل دات میخواد که توی قسمت مربوط به شتاب ها هست. شتاب رو هم به همین ترتیب میتونیم تجزیهش بکنیم به مؤلفه های در جهت تتا و مؤلفه های در جهت آر. اگر این زاویه تتا باشه از این طرف هم این زاویه رو تتا داریم، یعنی آی تتا میشه آ کوسینوس تتا و میشه جی کوسینوس تتا چون مقدار شتاب رو داریم جی و آی آر میشه جی سینوس تتا. پس مقادیر رو به این سمت داریم فقط با مقادیر منفی چون مقدار آر و تتا رو در جهت‌های دیگه در نظر گرفتیم. مقادیر منفی خواهد بود. از طرف دیگه آی تتا رو ما میدونیم که مقدارش هست آر تتا دبل دات به اضافه 2 تا آر دات تتا دات و آی آر هم مقدارش هست آر دبل دات منهای آر تتا دات 2. پس این مقادیر رو هم برای سیستم مختصات قطبی میدونم. خب مقادیر رو میتونم به راحتی جایگذاری بکنم برای مقدار آر و مقدار تتا. اینجوری می نویسم میگم آی آر مساوی هست با آر دبل دات منهای آر تتا دات 2 که این مقدار برابر هست با منهای جی سینوس تتا. یا برابر با منهای 32 ممیز 17 صدم ضرب در سینوس تتا هم 26 و 6 دهم درجه بود. 26 و 6 دهم درجه. خب آر رو مقدارش رو داریم 391 و 3 دهم هست. پس میذارم آر دبل دات منهای 391 و 3 دهم ضرب در تتا دات رو هم مقدارش رو تو قسمت قبل پیدا کردیم ممیز 18 34 ضرب در ممیز 18 34 به توان 2 برابر با سمت دیگه تساوی منهای 32 ممیز 17 ضرب در سینوس 26 و 6 دهم. از این رابطه میتونیم مقدار آر دبل دات رو به دست بیاریم، یعنی این قسمت رو حساب کنیم میبریم سمت دیگه تساوی. مقدار آر دبل دات میشود منهای 1 ممیز 24 صدم فوت بر ثانیه. برای قسمت تتا میتونم بنویسم آی تتا که شتاب در جهت تتا رابطش هست آر تتا دبل دات به اضافه 2 تا آر دات تتا دات. خب این برابر بود با منهای جی کوسینوس تتا که منهای جی میشه منهای 32 ممیز 17 ضرب در کوسینوس 26 و 6 دهم. خب آر رو مقدارش رو داریم 391 و 3 دهم 391 ممیز 3 دهم. تتا دبل دات رو ندارم، تتا دبل دات به اضافه 2 ضرب در آر دات رو در قسمت قبل حساب کردیم 35 و 9 دهم 35 و 9 دهم ضرب در تتا دات رو هم در قسمت قبل حساب کردیم ممیز 18 34 مساوی با سمت دیگه منهای با 32 ممیز 17 ضرب در کوسینوس 26 و 6 دهم. خب میتونیم از سمت چپ مقادیر رو در نظر بگیریم و مقدار تتا دبل دات رو هم از این رابطه حساب کنیم. مقدار تتا دبل دات رو اگر حساب بکنیم میشه منهای ممیز 107 رادیان بر ثانیه به توان 2 بر ثانیه به توان. پس مقدار تتا دبل دات به دست اومد، مقدار آر دات به دست اومد. در قسمت اول هم مقدار تتا دات و مقدار آر دات رو برای این مسئله و این پرتابه‌ای که
پرتاب میشه از نقطه آ از ناظر قرار گرفته شده در نقطه او به دست اومد.